یه روز بالاخره یه روزی میرسه که از خواب که بیدار میشیم میفهمیم چیزی که بیشتر از همه تو زندگیمان از دست دادیم پول نبوده، آدم هم نبودن، حتی فرصت ها هم نبودن. چیزی که از دست دادیم زمان بوده. زمان. زمانی که فکر میکردیم هنوز خیلی زیادی ازش داریم. روزی که با خودمون میگفتیم از فردا شروع میکنم، یا هفته‌ای که به خودمان میگفتیم فعلا شرایطش نیست، یا حتی یه ماهی که همش به خودمون میگفتیم وقتی پولم بیشتر بشه شروع میکنم، یا حتی یه سالی که همش به خودمون میگفتیم وقتی اوضاعمان بهتر بشه. و یه روزی ناگهان خیلی بدون پیش بینی برمیگردی و میبینی او فرداهایی که قرار بود زندگیت رو تغییر بدن تبدیل شدن به سالهایی که گذشته. و شاید تلخترین قسمت ماجرامان این باشه که هیچکس به تو نمیگه زندگی دقیقاً چه زمانی قراره تمام بشه. هیچ ساعت زنگداری وجود نداره به تو بگه مثلا من خودم میگم حامد از این لحظه فقط 10 سال دیگه فرصت داری. هیچ تقویمی هم نیامده که بگه آخرین روز زندگیت با یه دایره قرمز مشخص بکن. تو فقط هر روز از خواب بیدار میشی، چشمات باز میکنی، گوشیت بر میداری، پیام‌ها رو نگاه میکنی، شبکه‌های اجتماعیت چک میکنی، باز میکنی و زندگی آدمای دیگر هم میبینی. یکی ازدواج کرده، حالا یکی با خارجی یکی با ایرانی، یکی خانه خریده، یکی مهاجرت کرده، یکی ماشین خریده، یکی شرکت خودش ساخته، یکی میلیونر شده، یکی تو 30 سالگی به یه جایی رسیده که تو هنوز تو آرزوشی. و بعد آرام آرام شروع میکنیم به مقایسه کردن. با خودت میگی من چرا هنوز اینجام؟ من چرا عقب افتادم؟ چرا برای من نشد ولی برای فلانی شد؟ نکنه دیگه دیر شده، دیگه سنم رفته بالا، بیل باب شد. و شاید همین سوال آخر، نکنه دیگه دیر شده، یکی از خطرناکترین سوالایی باشه که یه انسان میتونه از خودش بپرسه. نکنه دیگه دیر شده، مثلا اینجوری با خودت بگی. اما امروز میخوام یه چیزی بهتون بگم. اگه این ویدیو رو توی سن 20 سالگی دارین نگاه میکنین، یا اگه توی 30 سالگی دارین این ویدیو منو میبینین، یا اگه 40 سالته، 50 سالته، یا حتی فکر میکنی بخش بزرگی از زندگیت گذشته، میخوام بهت بگم هنوز دیر نشده. نه به این معنی که زمان نامحدودی داریم، نه، اتفاقا برعکس. دقیقاً چون زمان محدوده نباید باقی ماندهش رو با ترس هدر بدیم. ببینین یه لحظه، یکی از بزرگترین اشتباه ما انسان ها اینه که فکر میکنیم زندگی یه مسابقه است. فکر میکنیم همه باید از یه خط شروع عبور بکنیم و در یه مسیری حرکت بکنیم و توی یک سن مشخص به مقصد برسیم. 20 سالگی باید فلانجا باشیم، 30 سالگی باید ازدواج کرده باشیم، 35 سالگی باید خانه داشته باشیم، خانه‌دار باشیم، 40 سالگی باید پولدار باشیم، 50 سالگی باید موفق شده باشیم. اما چه کسی جدول نوشته؟ چه کسی تصمیم گرفته زندگی همه انسان ها باید به یه شکل باشه؟ چه کسی گفته اگه تو 30 سالگی هنوز به چیزی که میخواستی نرسیدی باید خودت شکست خورده بدانی؟ هیچ کس. اینا بیشتر شبیه قوانینی هستن که جامعه بدون اینکه متوجه باشیم تو ذهنمان نوشته و ما سالها داریم تلاش میکنیم زندگیمان رو بسازیم که شاید حتی خودمانم واقعا اون رو نمیخواستیم. شاید تو واقعا پولدار شدن رو نمیخوای، شاید فقط امنیت میخوای، شاید دنبال شهرت نبودی، فقط میخواستی به خودت ثابت کنی که میتانی، شاید دنبال یه زندگی لوکس نبودی،
فقط میخواستی یه روز صبح از خواب بیدار بشی، از زندگی که ساختی احساس شرمندگی نکنی. شاید تمام چیزایی که میخوای ای بود که بتانی به خانوادت کمک کنی، یا آزاد باشی، یا جایی زندگی کنی که دوستش داری، یا کاری انجام بدی که براش احترام قائلی، یا شب که سرت رو بالش میذاری بدانی امروز یه قدم جلو رفتی. این تفاوت رو باید بفهمیم. موفقیت چیزی نیست که دیگران برای تو تعریفش بکنن. موفقیت یعنی زندگی که وقتی تنهایی هنوز از انتخابش دفاع میکنی. اما مشکل اینجاست دوستان عزیزم، ما آینده رو خیلی بزرگ میبینیم، میگیم من باید زندگیم رو عوض بکنم، باید پولدار بشم، باید زبان یاد بگیرم، باید مهاجرت بکنم، باید بدنم رو درست کنم، برم باشگاه، باید کسب و کار را بندازم، بساز بفروش بشم، برم یه بیزنس یا را بندازم، باید تحصیل بکنم، باید برم دانشگاه، باید از صفر شروع بکنم. و چون همه اینا خیلی بزرگ به نظر میرسه هیچ کاری نمیکنیم در واقع. اما آینده با یه تصمیم بزرگ ساخته نمیشه، با هزاران تصمیم کوچیکه که ساخته میشه. یه ساعت مطالعه، یه تماس تلفنی، یه صفحه کتاب، یه تمرین، یه درخواست کاری، یه ویدیو، یه مشتری، یک مهارت و حتی یه قدم و دوباره یه قدم دیگه، همین طوری باید جلو بریم. گاهی فکر میکنیم آدم‌های موفق یه روز ناگهانی موفق شدن، خیلی سریع، یه شبه. اما چیزی که نمیبینی هزاران روزیه که هیچ کس اونها رو تشویقشان نکرده، روزهایی که کسی لایکشان نکرده، روزهایی که شکست خوردن، روزهایی که خسته بودن، روزهایی که شک داشتن، روزهایی که نتیجه وجود نداشت و با این حال ادامه دادن. نه چون همیشه انگیزه داشتن ها، نه، بلکه چون یاد گرفته بودن نباید زندگیشان رو با احساسات امروزی بسپاری. اگه فقط وقتی کار میکنی که انگیزه داری، باید قبول کنی بیشتر رویاهات هیچ وقتی ساخته نمیشن، چون انگیزه میاد و میره اما انضباط میمانه. یه روزایی هست که احساس میکنی خیلی فوق‌العاده‌ای، خیلی عالی، پرفکتی، انرژی داری، برنامه مینویسی، از او صبحش هدفت مشخص میکنی، احساس میکنی دنیا رو میتونی فتح بکنی. اما 3 روز بعدش همون تخت، همون گوشی و همون خستگی همیشگی، همون ترسایی که از قبل داشتی، همون بهونه ها. اینجاست که تفاوت انسان ها مشخص میشه. آدم موفق کسی نیست که هیچ وقت خسته نمیشه. کسیه که وقتی خسته میشه با خودش میگه، با تکرار میکنه امروز شاید نتانم عالی باشم اما میتونم یه قدم بردارم. همین. فقط یک قدم. و شاید امروز تو بدترین نقطه زندگی ما باشیم. شاید پول نداریم، شاید کاری نداریم، شاید رابطه‌مان تمام شده، شاید مهاجرتمان شکست خورده، شاید سالها درس خواندیم و هنوز به جایی که می‌خواستیم نرسیدیم، شاید خانواده‌مان ما رو درک نمی‌کنن، شاید دوستامان جلو افتادن، شاید احساس می‌کنیم همه دارن زندگی می‌کنن و فقط ماها هستیم، یا تو هستی که فقط
داری زنده میمانی. اگه این حرفا برات آشناست، میخوام یه لحظه دست از سرزنش کردن خودت برداری. نه برای اینکه مشکلاتت انکار بکنی خدایی نکرده، بلکه برای اینی که بفهمی سرزنش کردن خودت گذشتت تغییر نمیده. اگه اشتباه کردی یاد بگیر، اگه شکست خوردی تحلیل بکن، اگه انتخاب بدی کردی مسئولیتش بپذیر، اما بعدش بلند شو، چون نمیتونی گذشتت نجات بدی، ولی میتونی آیندت نجات بدی. این خیلی مهمه. یه مطالعه جدید تو همین سال امسال 2026 خواندم، دقیقاً رو همین ارتباط میان خود آیندهمان و رسیدن به هدف تمرکز کرده بود و نشان داده بود تصور واضحی از خود آینده با دستیابی بهتر به اهداف ارتباط داره. پس یه کار عجیب انجام بده، چشات ببند، خودت 5 سال بعد تصور کن. آدمی که دیگران میخوان باشی یا نه، خودتو 5 سال بعد کجا زندگی میکنی؟ صبح کجا بیدار میشی؟ چه کاری انجام میدی؟ چه کسی کنارته؟ و بدن چه شکلیه؟ چقدر آرامتر هستی؟ چقدر مستقلتر هستی؟ چه چیزای دیگه نمیتونی تحمل بکنی و چه چیزای یاد گرفتی؟ و مهمتر از همه اینا، آیا خود 5 سال بعدت از توی امروزت میاد تشکر بکنه؟ این سوال خیلی جدی بگیرم، چون تو و خود آیندت دو آدم کاملا جدا نیستین. خود آیندت نتیجه انتخابای امروزته. اگه امروز مطالعه نکنی، او آدم 5 سال بعد دانش امروزتونه نداره. اگه امروز مهارتی یاد نگیری، او آدم 5 سال بعد که خودتی ناگهان متخصص نمیشه. اگه امروز ورزش نکنی، بدن 5 سال بعد از آسمان برات فرستاده نمیشه. اگه امروز برای پولت برنامه نداشته باشی، امنیت مالی آیندت خودش ساخته نمیشه. اگه امروز شجاعت شروع کردن نداشته باشی، 5 سال بعد هم احتمالاً همان ترسا رو با خودت حمل میکنی. آینده یه مکان نیست که با آن برسی دوستان، اینه مد نظر بگیرین. آینده چیزیه که هر روز داری میسازیش. و حالا یه حقیقت خیلی دردناک بهتون بگم، شما نمیتونین همزمان همه چیه تغییر بدین. قرار نیست اصلا فردا صبح تبدیل به یه انسان کاملا جدیدی بشین. اصلا قرار نیست همچین چیزی اتفاق بیفته. قرار نیست یه شب میلیونر بشی. قرار نیست یه شب زبان جدیدی یاد بگیری. قرار نیست یه شب بدن رویایی داشته باشی. قرار نیست یه شب همه مشکلاتمون حل بشه. اما میتونیم یه تصمیمی بگیریم و دیگه خودمان رها نکنیم. حتی اگه سرعتت کمه، حتی اگر روزی فقط 30 دقیقه وقت داری، 30 دقیقه، حتی اگر از صفر شروع میکنی، حتی اگر سنت بیشتر از چیزیه که فکر میکنی، حتی اگه دیگران به تو میخندن، مسخرت میکنن، حتی اگه قبلا شکست خوردی، تو فقط به یه چیز نیاز داری. فقط و فقط یه چیز: ادامه دادن. ادامه دادن. یادتان باشه، نه همیشه سریع، نه همیشه قدرتمند، نه همیشه با انگیزه. فقط و فقط یه چیز: ادامه دادن. میدانی چرا خیلی ها شکست میخورن تو زندگیشان؟ نه چون توانایی نداره، این نیست به نظر من. نه چون باهوش نیستن، نه، همه انسان ها باهوشن به نظر من. نه چون فرصت ندارن، فرصت هم همیشه هست. دروغه بهانه بیاریم. خیلی وقتا چون خیلی زود نتیجه میخوان، خیلی سریع میخوان به نتیجه برسن. 2 هفته ورزش میکنن، میگن چرا بدنم تغییر نکرد؟ یا 2 هفته رژیم غذایی میگیرن. 1 ماه زبان میخوانن، میگن چرا روان صحبت نمیکنم؟ چند ماه کسب و کار را میندازن، یه کسب و کار، یه بیزنسی، بعد میگن چرا پولدار نشدم؟
فلانی شد ولی من نشدم. چند ویدیو میسازن و میگن چرا وایرال نشد، مثلا تو یوتیوب یا اینستاگرام یا هر چیز، بعدش ولش میکنن، راهاش میکنن. بیل بابی شد این شعار ما گرماجن، بیل بابی شد کره والیکه. در حالی که زندگی به ندرت به کسی بابت تلاشه کوتاه مدت جایزه میده، زندگی بیشتر به کسی پاداش میده که بتونن مدت طولانی حتی بدون تشویش به مسیرشان وفادار بمانن. تو لازم نیست از همه جلو بزنی، فقط باید از نسخه دیروز خودت جلوتر باشی. اگه امروز یه صفحه بیشتر کتابی خواندی، بردی. اگه امروز یه ساعت کمتر در شبکه‌های اجتماعی بودی، بردی. اگه امروز یه تماس خیلی سخت رو گرفتی، بردی. اگه امروز با وجود ترس شروع کردی، بردی. اگه امروز به جای شکایت یه راه حل پیدا کردی، بردی. اینها شاید کوچک به نظر برسن، اما زندگی از همین چیزای کوچیک ساخته شده و یه روز بعد از ماه‌ها، بعد از سال‌ها حتی، برمیگردی و با آدمی که امروز هستی نگاه میکنی و شاید باور نکنی چقدر تغییر کردی. شاید اون روز خونه‌ای داشته باشی که امروز فقط عکسش داری نگاه میکنی. شاید شغلی داشته باشی که امروز فقط آرزوش داری. شاید تو کشوری زندگی میکنی که امروز فقط اسمش رو نقشه‌ای داری نگاه میکنی. شاید بدنی داشته باشی که امروز فکر میکنی رسیدن به او غیر ممکنه. شاید زبان جدیدی صحبت میکنی، شاید کسب و کار خودت داشته باشی، شاید خانواده‌ای داشته باشی، شاید آرامشی داشته باشی که امروز حتی نمیدانی چیه و اون روز هیچ کس نمیبینه چه چیزی تو رو به اونجا رسانده. این واقعیتیه. اما تو میدانی، تو خودت میدانی همین روزها، همین صبحهایی که حال نداشتی، همین شبهایی که ناامید بودی، همین روزهایی که پول نداشتی، همین لحظه‌هایی که میخواستی تسلیم بشی، همین روزهایی که هیچ کسی تشویقت نمیکنه، همین روزهایی که تصمیم گرفتی دوباره بلند بشی، پس اگه امروز احساس میکنی عقب افتادی، یه سوال از خودت بپرس: عقب افتادم نسبت به چه کسی؟ نسبت به دوستت؟ نسبت به همکلاسیت؟ نسبت به کسی که توی اینستاگرام میبینی؟ یا نسبت به تصویری خیالی که از زندگی ایدئال توی ذهنت ساختی؟ تو داستان خودتو داری، شرایط تو متفاوته، مسیر تو متفاوته، شروع تو متفاوته. زخمایی که تو داری دیگران ندیدن، جنگ‌هایی رو که پشت سر گذاشتی هیچ کس از اونها خبر نداره. پس خودت رو با نتیجه زندگی دیگران مقایسه نکن. تو فقط پشت صحنه زندگی خودت رو میبینی، اما ویترین زندگی دیگران رو داری میبینی. و حالا درباره چیزی صحبت بکنیم که شاید از همه این مسائل مهمتره: سن. اگه 20 سالته، فکر نکن وقت تموم شده. اگه 30 سالته، فکر نکن دیر شده. اگه 40 سالته، فکر نکن باید تسلیم بشی. و اگه 50 سالته، فکر نکن دیگه چیزی برای ساختن وجود نداره. عدد روی شناسنامه به تو نمیگه چه چیزی امکان پذیره. البته زمان واقعا خیلی محدوده و دقیقاً به همین دلیله نباید باقی مانده زندگیمون رو صرف حسرت خوردن برای زمانی بکنیم که گذشته. و تو نمیتونی 20 سالگیت رو برگردانی، اما میتونی کار کنی که 5 سال بعد برای 30 سالگیت حسرت نخوری آقا. و این شاید یکی از مهمترین تصمیم‌های زندگی باشه. از همین امروز سعی کن کمتر توضیح بده، بیشتر انجام بده، کمتر به دیگران ثابت کن، بیشتر به خودت ثابت کن، کمتر درباره رویاهات حرف بزن
و بیشتر براشون کار کن. کمتر منتظر زمان مناسب باش، چون زمان مناسب معمولا وجود نداره. شرایط کامل نمیشه، ترس کاملا از بین نمیره، پول همیشه کافی نیست، اعتماد به نفس همیشه بالا نیست و هیچ کسی یه روز صبح از خواب بیدار نمیشه و ناگهان احساس نمیکنه برای شروع کردن کاملا آماده است. هیچ کس. گاهی باید شروع کنی تا آماده بشی. اگه میخوای زبان یاد بگیری امروز شروع کن، همین الان شروع کن. اگه میخوای ورزش کنی همین امروز شروع کن، همین الان. اگه میخوای کتاب بخوانی امروز یه صفحه بخوان. اگه میخوای کسب و کاری شروع کنی، یه بیزنس، یه راه بندازی، امروز اولین قدمتو بردار. اگه میخوای مهاجرت بکنی امروز مدارکت رو مرتب کن. اگه میخوای شغلت رو عوض کنی امروز یک مهارت یاد بگیر. اگه میخوای محتوای خودت رو بسازی امروز اولین ویدیوت رو منتشر کن. لازم نیست شاهکار باشه، لازم نیست عالی و پرفکت باشه. شما ویدیوهای منو ببینی هیچ کدامشون ادیت خیلی خارق العاده ای نداره. لازمه وجود داشته باشین. و یه چیز دیگه یادم رفت. موفقیت همیشه شبیه چیزی نیست که توی اینترنت میبینی. گاهی موفقیت یعنی از تخت بیرون اومدن و توی روزی که هیچ امیدی نداری در واقع. و گاهی موفقیت یعنی دوباره امتحان کردن. گاهی موفقیت یعنی اینکه نه گفتن به چیزی که به تو آسیب میزنه. گاهی موفقیت یعنی ترک کردن یک محیط خیلی سمی. گاهی موفقیت یعنی بخشیدن خودت. گاهی موفقیت یعنی پذیرفتن این که مسیر قبلی اشتباه بوده و باید از نو شروع کنی. و گاهی بزرگترین موفقیت زندگیت اینه که بعد از تمام چیزهایی که بر تو گذشته هنوز تصمیم گرفتی آدم بهتری باشی. پس اگه امروز این ویدیو رو در حالی میبینی که خسته ای، اگه ناامیدی، اگه فکر میکنی خیلی دیر شده، اگه حس میکنی دیگران از تو جلو زدن، خیلی جلو زدن، اگه فکر میکنی چند سال از زندگیت رو از دست دادی، من نمیخوام به تو یه جمله انگیزشی دروغی بگم. نمیخوام بگم همه چی آسون میشه، همه چی راحته، درست میشه. نمیخوام بگم فقط مثبت فکر کن و همه چی درست میشه. نه. زندگی سخته. خیلی هم سخته. گاهی واقعا ناعادلانه میشه. خیلی وقتا آدمای خوب شکست میخورن، آدمایی که کمتر تلاش کردن جلو میفتن. واقعا راست میگم اینو. گاهی فرصت ها خیلی ناعادلانه تقسیم میشن. گاهی تو تموم تلاشت رو میکنی و باز هم نتیجه نمیگیری. اما این پایان داستان نیست، چون چیزی که هنوز در اختیار توه واکنش توه. تصمیم بعدی برای خودته، قدم بعدی مال خودته. تو نمیتونی گذشته رو کنترل کنی، نمیتونی نظر همه رو کنترل کنی، نمیتونی اقتصاد دنیا رو کنترل کنی، نمیتونی تصمیم دیگران رو کنترل کنی، نمیتونی تصمیم بکنی که هیچ وقت شکست نمیخوری. اما میتونی تصمیمی بگیری که امروز چیکار کنی، فردا چی یاد بگیری، با چه کسی وقت بذاری، صحبت بکنی، چه چیزی رو شروع کنی و به چه انسانی تبدیل بشی. یه روز زندگی تو تموم میشه، زندگی هممون تموم میشه و این حقیقتیه که هیچ کسی دوست نداره دربارش حتی صحبت بکنیم. اما شاید همین حقیقت ارزش زندگیت رو بیشتر کنه، چون اگه قرار بود برای همیشه زنده باشیم که هیچ عجله‌ای برای زندگی وجود نداشت راستش. اما زمان خیلی محدوده. پس اگه رویایی داریم، اگه هدفی داریم، برای همیشه منتظرش نمون. اگه کسی رو دوست داری قدرش رو بدون. اگه میخوای چیزی رو یاد بگیری شروع کن و اگه میخوای تغییر کنی امروز
همین امروز وقتشه. اگه شکستم خوردی دوباره تلاش کن. اگه زمین خوردی بلند شو. نه برای اینکه به دیگران ثابت بکنی نه که موفقی و نمیدونم رو به تلاش هستی، نه، برای اینکه وقتی یه روز به گذشته نگاه میکنی میتونی به خودت بگی من حداقل تلاشمو کردم. این خیلی مهمه که به خودت بگی آقا من حداقل رو سفیدی پیش خودت که آقا من حداقل تلاش خودمو کردم. و شاید فقط شاید 5 سال بعد یه نفر تو جایی نشسته باشه که امروز هنوز نمیدانی کجاست. او آدم خودت و داری به زندگی نگاه میکنی که امروز برایش ساختی. سوال اینجاست وقتی اون روز برسه میخوای چه چیزی به خود امروزت بگی؟ من به خودم میگم ممنونم که تسلیم نشدی، یا میتونی به خودت بگی کاش شروع کرده بودی. انتخابش با خودته. پس از همین امروز، نه از روز شنبه ها، از همین امروز، نه از اول ماه، نه از سال بعد، حتی از همین امروز یک کار کوچیکی انجام بده توی زندگیت. یک کار کوچیک، فقط یک صفحه، فقط یه تماس، نمیدونم، فقط یک تمرین، یه ساعت، یه قدم. چون شاید زندگی تو با یک تصمیم بزرگ تغییر نکنه، اما ممکنه با یک تصمیم کوچیک زندگیت جهتش کاملا عوض بشه. و وقتی جهت عوض بشه، بعد از 1 سال، بعد از 2 سال، بعد از 5 سال ممکنه به جایی برسی که امروز حتی تصورش هم نمی کنی. اگه این ویدیو رو تا اینجا دیدی یه لحظه گوشی رو کنار بذار، به زندگی خودت فکر کن، قشنگ فکر کن، به چیزی که همیشه میخواستی، به چیزی که همیشه عقب انداختی، به کاری که همیشه از انجامش میترسی. و از خودت فقط یه سوالی بپرس، فقط یه سوال: اگه قرار باشه زندگی من از امروز تغییر کنه اولین قدمش چیه؟ همین سوال رو جدی بگیر و جوابش هم برای من توی کامنت ها بنویس. البته نه برای من، برای خودت بنویس، چون وقتی چیزی رو با صدای بلند میگی دیگه فقط یه فکر مبهم توی ذهن تو نیست، تبدیل میشه به یک تصمیم و شاید سالها بعدش برگردی دوباره به همین کامنتت و ببینی انسانی که اون روز بودی با انسانی که امروز هستی چقدر فاصله داره. و اگه از این ویدیو فقط یه جمله قرار باشه با خودت ببری، این رو با خودت ببر: تو عقب نماندی، تو هنوز در حال ساخته شدن هستی. شاید مسیر طولانی تر از چیزی باشه که فکر میکنی، البته شاید چند بار مجبور شدی از صفر شروع بکنی، شاید بعضی آدم ها ترکت بکنن، شاید بعضی رویاهات هیچ وقتی اتفاق نیفته، اما این به معنی تمام شدن زندگیت نیست. گاهی یه رویا میمیره، یکی از هدفات نابود میشه تا یک رویای بهتر متولد بشه. گاهی یه مسیر بسته میشه تا مسیر دیگه ای رو ببینی. گاهی شکست چیزی رو از تو میگیره تا چیز مهم دیگه ای رو به تو یاد بده. و گاهی وقتها بزرگترین تغییر زندگی تو توی روزی شروع میشه که فکر میکنی دیگه هیچ چیز قابل تغییر نیست. پس ازت میخوام بلند شی، نه چون همه چی خوبه، نه، بلکه چون هنوز همه چیز تموم نشده. بلند شو، نه واسه این که مثلا چون نمیترسی، بلکه میخوام بگم که چون میخوای با وجود ترس هم حرکت کنی. بلند شو، نه چون
مطمئنی موفق میشی، بلکه چون نمیخوای تمام عمرت رو با سوال اگه تلاش میکردم چی میشد زندگی بکنی. پس بلند شو و برای اون انسانی که میخوای تلاش کن که هنوز وجود نداره اما میتونه وجود داشته باشه تو این دنیای خاکی. خود آینده تو دارم میگم، اون منتظر تو نیست، اون آینده تو به دست تو ساخته میشه با انتخاب‌های امروزت، با شکست‌های امروزت، با تلاش‌های امروزت، نه با گفتن‌های امروز، با ساعت‌هایی که هیچ کس نمی‌بینه، با روزهایی که هیچ کسی تشویقت نمی‌کنه، با قدم‌هایی که کوچیک به نظر میرسن و یه روز همه این قدم‌های کوچیک تبدیل میشن به فاصله بزرگ میان تو و آدمی که میتونستی باشی. پس اگه امروز فقط یه قدم میتونی برداری، همون یه قدم رو امروز بردار. شاید همین یه قدم شروع تمام چیزی باشه که سالها منتظرش بودی. و اگه این ویدیو توی سخت‌ترین روزهای زندگی به دستت رسیده، شاید دلیلش این نیست که من چیزی رو به تو بگم که نمیدانستی. شاید فقط لازم بود یه نفر به تو یادآوری کنه هنوز تموم نشده، هنوز فرصت داری و هنوز میتونی یاد بگیری و هنوزم میتونی تغییر کنی، هنوز میتونی دوباره شروع کنی، هنوزم میتونی عاشق بشی، قول میدم، و هنوزم میتونی بسازی و هنوزم میتونی شکست بخوری و دوباره بلند شی. این خیلی مهمه، اینی که شکست بخوری و دوباره بلند شی. هنوز میتونی به جایی برسی که امروز حتی جرأت تصور کردنش هم نداری. هنوز دیر نشده. پس یه چیزی رو یادم رفت، یه چیزی رو یادت باشه همیشه، اینو به همتون میگم، زمان، وقت منتظر هیچ کس نمیمونه. دوباره دارم تکرار میکنم، از فردا شروع نکن، فردا همیشه یه روز دیگه است. به قول بابام شنبه، کدام شنبه؟ هی شنبه زیاد داریم. از امروز شروع کن، چون آینده‌ای که آرزوش رو داری یه روز ناگهانی از راه نمیرسه. آینده همین امروز آرام و بی صدا در حال ساخته شدن. همین. مراقب خودتون باشین. بدرود و پرتلاش بریم به سمت زندگی آینده‌مون. خدا یار و نگهدارتون باشه. خدا حافظ. بنشینه خوش البته.